درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. این 34مین گزارش آپوزیتی که تقدیمتون میکنم 18 آبان هست، 8 نوامبر، روز پنجشنبه 8 نوامبر هست و این هم 34مین گزارش آپوزیتی که تقدیمتون میکنم. اول قبل از اینکه گزارش امروز و دیروز و در حقیقت چون دیروز برنامه نداشتم، قبل از اینکه گزارش امروز و دیروز رو خدمتتون بگم، یه دو تا مسئله بود راجع به برنامه قبلی. یکی این که من گفتم دونالد ترامپ نخستین رئیس جمهور آمریکاست که تونسته 2 مرتبه برگرده به کاغذ. یه 4 سال رئیس جمهور بوده، وسطش نبوده، یه 4 سال 2 مرتبه برگشته. دوستان زیادی اون زیر نوشتن تصحیح کردن من که نه، این دومین رئیس جمهور بوده. اولین رئیس جمهور 1890 خورده ای 1897 این اتفاق افتاده و ترامپ هم دومین بوده. من سپاسگزارم از دوستانی که حساس هستن انقدر و همه دیدم چندین کامنتون زیر ویدیو نوشته بودن این موضوع رو گوشزد کردم به من که بله اشتباه کردی، بله اشتباه کردم. به هر حال این بازگشت دونالد ترامپ قابل مقایسه نیست با هیچ دوره دیگه ای، با توجه به نقشی که امروز رسانه ها و اون دولت در سایه داره که 100 سال پیش اینجوری نبود واقعا. و اثرگذاری که رسانه ها و سلبریتی ها و هالیوود و اینا دارن روی مردم، واقعا اون موقع چند تا روزنامه در می اومد دیگه، حد اکثر همین مردم از تو همین روزنامه ها و مجله ها اطلاعاتشون به دست می آوردن و خود رئیس جمهورایی که میرفتن از این ایالت به ایالت دیگه و سخنرانی میکردن، اینجوری رأی جمع میشد. ولی خب الان از طریق رسانه ها بیشترین اثرگذاری رو دارن که در ادامه صحبت میکنیم. به هر حال از این نظر بازگشت ترامپ به کاخ سفید یه کار تقریبا نشدنی بی‌نظیر بود. یعنی همه راهی رفته شد، همه جور سنگ جلوی این آدم انداخته شد که این کار نکنه. از استیزاه چند بار 3 دفعه استیزاه شد، در خواستن استیزاهش بکنن در مدت ریاست جمهوریش و بعد هم خب برای اون انتخابات گذشته که یعنی این رأیایی که این دفعه جمع شد که 20 میلیون کامالا هریس کمتر از بایدن رأی آورد، این داره به وضوح به ما میگه که دوره قبل تقلب شد، بخاطر این دموکرات‌ها انقدر رأی نداشتن. در ترامپ تقریبا همون رأی دفعه قبلش آورد، تقریبا همون اندازه، تو همون شماره بود. خب اگه قرار بود حتی اون متنفرین از ترامپ هم 2 مرتبه از لج ترامپ بیان به کمالا رأی بدن، بازم بعد همون رأی می آورد. ولی خب حتی 10 میلیون کمتر نبود، 20 میلیون کمتر بود، چون این بار اون رأی پستی و مسخره‌بازی‌ها دیگه نبود. به هر حال سپاسگزارم آرمین جان. و به هر حال این دفعه ترامپ تونست و ترورش کردن ترامپ رو 2 دفعه. یه دفعه تیر به گوشش، حالا بعضی میگن این از خود نه کار خودشون بود، آقا تیر به گوشش خورده، میدونی مثلا 1 میلیمتر ورتر بود میرفت تو مغزش دیر. هیچ وقت نمیان برای مثلا گول زدن افکار عمومی یه همچین ریسکی بکنن، هیچ کس حاضر نیست همچین کاری بکنه. قبلا بود یه سیب میذاشتن رو سر یارو، مثلا با تیر که میزد به اون سیب روی سر. این خیلی دیگه بدتر از اونه که اون کارم دیوانگی. الان هیچ کسی حاضر نیست همچین کاری بکنه، شعبده بازا همچین کاری نمیکنن. بعد بیاد تیر از بخوره به گوشش. خب پس این میخواستم بکشن، نتونستم بکشنش. حالا کلی هم داستان از سر این که هنوز مشخص نیست که دقیقاً آیا همون پسره بوده تیر اندازه‌گری، چرا بلافاصله کشتن، چرا کسی کاری نداشت بهش وقتی داشته میرفته از اون ساختمان بالا با اینکه مردم میبینن داد میزنن. خب اینا خیلی هنوز در ابهامه. حالا شاید ترامپ بیاد توی کاخ سفید این ابهامات هم برطرف شه، یعنی برن توی این یکی از کارهایی که قول داده بکنه و به نظر من اگر انجام بشه یه تغییر خیلی بزرگی در سیاست‌های آمریکا و دنیا وجود میاد. تمیز کردن CIA، این که قرار مدارک قتل جان اف کندی رو منتشر کنن. خب این یعنی تمام کارهای زشت و کثیفی که CIA در طول این سالها انجام داده، از جمله انقلاب‌هایی که در کشورهای مختلف وجود آورده، دیکتاتورهایی که سر کار آورده که در ظاهر هم همشون دشمن آمریکا، مثل قذافی، مثل صدام، مثل همین آخوندها،
همه اینا رو CIA کمک کرده به سر کار من. اینها هم اسناد مدارکش میاد بیرون و خیلی مسائل مشخص میشه. به نظر من شاید مهمترینش مدارک انقلاب 1979 1357 خودمون در ایران هست که اون مشخص بشه که چجوری یک دولت، یک حکومت، یک دشمن دستساز CIA درست کرد برای کمپانیا. حالا بگذاریم، نمیخوام راجع به این وقت بذاریم. مطلب دومی که در برنامه گذشته اشتباه نشد، من درست توضیح کامل ندادم راجع به این ویدیوی آقای نیک ادمز بود که توی CNN داشت صحبت میکرد. یکی از دوستان خوب به من توضیح داد که من درست ترجمه نکردم. یکی این که وقتی که میگم این مندیت بود، یعنی اینکه یک مثل الزام عمومی بود که مردم آمریکا میخواستن این اتفاقات بیفته، از جمله مسئله مهاجران غیرقانونی. بعد این خواست عمومی مردم آمریکاست که به این مسئله درستایی پرداخته بشه و مسئله اقتصاد، مسئله تورمی که وجود داره و بقیه قولهایی که ترامپ داد که اصلا کلا ایگنور شد یا ندیده گرفته شد از طرف رسانه ها. این هم یه موردش بود. مطلب بعدی هم که ایشون آقای نیک ادمز تو CNN میگه یک مثل کیفرخواست عمومی علیه رسانه‌های جریان اصلی بود و یعنی این رأی اکثریتی که ترامپ آورد که بیشتر مردم رفتن به ترامپ رأی دادن و اونم با این اختلاف، این هم یه جور کیفرخواست عمومی علیه رسانه‌ها بود که دیگه کسی به حرف این رسانه‌هایی که همه با هم هماهنگ از CNN تا NPR داشتن ترامپ رو میکوبیدن و از کامالا هریس طرفداری میکردن و به موضوعاتی میپرداختن که اصلا برای مردم مهم نبود. خب این هم یه جور کیفرخواست عمومی بود علیه رسانه ها و واقعا چنین بود. یعنی رسانه ها نشون داده شد توی این انتخابات که رسانه های جریان اصلی مثل CNN، مثل NPR، مثل MSNBC، ABC، تمام این رسانه های اصلی که به اصطلاح تلویزیون های اصلی هستن، اینها یعنی شبکه های اصلی هستن، اینها دیگه اون بردی که باید داشته باشه یا قبلا داشتن ندارن و این هم اتفاق بزرگ بود که این رو واقعا مدیون اینترنت هستیم در وهله اول و که هر شهروندی خودش میتونه کار خبرنگاری انجام بده و در وهله دوم هم خود به طور مشخص توییتر یا اکس که تونستی همچین کاری انجام بده. ایلان ماسک حالا پیشنهاد کرده که CNN هم بخره و یواش یواش یکی یکی این رسانه‌های پرمخاطب رو بره با قیمت‌های بسیار بالاتر از اون چیزی که میارزن بخره. خب توییتر هم 40 چند میلیارد دلار پولشو داد که خیلی هم گفتن این نمیارزه اینقدر توییتر و خب رفت اون پول داد، ولی خب ارزششو داشت. یعنی اثرگذاری که داشت نشون داد که ارزششو داشت این کار. حالا اگه همین کارم با رسانه‌های دیگه اتفاق بیفته شاید اثرگذار بشه. البته من فکر می‌کنم راه اصلیش این هستش که واقعاً باید یک نظامی به وجود بیاد که رؤسای رسانه‌ها، سردبیرهای رسانه‌ها رو خود خبرنگارها تعیین بکنن، نه اینکه یک رئیسی از بالا بیاد دستور بده بگه این آقا یا اون آقا بشه رئیس بدون اینکه قابلیتشون و توانایی این آدم‌ها ارزیابی بشه و صحتشون یا راستی آزمایی بشن. این آدم‌ها ببینن آیا واقعا آدمای راستگویی بودن، آیا آدم‌های درستکاری هستن این کسانی که قرار رئیسی که رسانه بشن. چون رسانه داره روی افکار عمومی اثر میذاره و افکار عمومی سرنوشت ملت‌ها رو عوض میکنه. برای همین خیلی خیلی حساس و مهم هست. حالا اینو من میگم برای اینکه در آینده کشور خودمون اگر آخونده رفتن، زمانی که آخونده رفتن، باید واقعا قوانین نوشته بشه که اینجوری، یعنی صدا و سیما نباید دیگه دولتی باشه. حالا میتونه دولتی مال دولت باشه ولی رئیس و رؤساشو یا این روزنامه ها و مجله اینا باید به وسیله خود خبرنگار انتخاب بشن. یعنی در حقیقت باید یک صنفی از خبرنگاران و روزنامه‌نگاران تشکیل بشه. این ایدئاله که اونها بتونن خیلی سالم خودشون انتخاب بکنن که کی رئیس کدوم رسانه باشه.
یا بهش رأی بدن یا اینکه رنگش بکنن، بهش امتیاز بدن که کسی که این امتیاز، این مقدار امتیاز رو داره میتونه در پست سردبیری یه روزنامه، یه مجله، یک شبکه قرار بگیره. به نظر من این راه حل مطمئن تریه تا اینکه یه آدم مثلا ثروتمندی مثل ایلان ماسک بدون شبکه رو بخره. حالا ممکنه که اون آدم فاسد بشه شب روز دیگه و 2 مرتبه همین بساط تکرار میشه. برگردیم به اخبار. خب بعد از اینکه ترامپ این اعلام نتایج شد، 2 تا تظاهرات شد، یعنی در یک شب شهر شیکاگو و شهر فیلادلفیا توش تظاهرات ضد ترامپ برگزار شد. این 2 تا تصویری که میبینین مربوط به شهر شیکاگو است. از فیلادلفیا من تصویری ندیدم منتشر بشه، ولی از شیکاگو این تصاویر منتشر شد. حالا صداهاشو من قطع کردم ولی جیغ و داده توش و اسمش هم گذاشتن تظاهرات صلح‌آمیز، پیسفول، در صورتی که قشنگ دارن داد میزنن، جیغ میزنن و تحریک کننده است، خیلی تحریک کننده است. با الفاظ زشت صدا میزنن ترامپ رو اینا. به هر حال این اتفاق هم افتاد چون این برنامه ثبت تاریخه. من خواستم این هم توی برنامه باشه. مطلب دیگه ای که خیلی در توییتر یا در اکس راجبش صحبت شد، راجب گریه های جیمی کمیل بود. گریه که البته اسمش گذاشتن گریه. جیمی کمیل یک مجری معروف برنامه معروفی است به اسم لیت شو یا برنامه آخر شب، مثلا یه همچین ترجمه اگه بخوایم فارسی ترجمهش کنیم، که توی اون قشنگ اومد گفتش که شب خیلی بدی بود، شبی که باعث شد که مثلا به پیروزی ترامپ منجر شد. و این بیشتر توییت ها راجع به همین ویدیوی جیمی کمیل هستش که من سمت راست گذاشتم براتون و اونجا داره میگه که نمیدونم شب بدی بود برای دموکراسی، شب بدی بود برای آدمای فقیر، شب بدی بود برای همه چیزا رو میگه دیگه. یعنی اصلا انگار بعد از اینکه ترامپ میاد واقعا الان قراره مردم بیچاره بشن، تمام آدمای فقیرتر بشن و خلاصه یعنی همون سیاه نمایی که ما دیدیم. خب 4 سال هم در ضمن ترامپ رئیس جمهور بود، هیچ کدوم از این اتفاقات نیفتاد، نه دیکتاتوری شد نه دموکراسی از بین رفت، هیچ اتفاقی نیفتاد به غیر از اینکه آخرش با تقلب گسترده ترامپ رو برداشتن بردن. ولی هیچ کدوم از این چیزایی که امروز هم دارن مطرح میکنن تو اون 4 سال اتفاق نیفتاد. برعکس اقتصاد آمریکا خیلی شکوفاتر از قبل شد و اگر ماجرای کووید اتفاق نیفتاده بود این روند ادامه پیدا می‌کرد. الان هم بعد از اینکه ترامپ اومده، یعنی هنوز انتخاب شده، هنوز توی کاخ سفید هم نرفته، اسم انتخابش اومده، همین الان استاک مارکت رشد داشته، طبق گفته دوستان رشد داشته و میتونه روزهای خیلی خوبی در انتظار باشه اگر واقعا ترامپ به وعده‌اش عمل بکنه. ما دیدیم تو 4 سال قبل هم به گفته‌اش عمل کرد، بیشتر چیزایی که گفته انجام داد. اون قسمت‌هایی هم که شاید نتونست انجام بده به خاطر سنگ‌اندازی بود که سیاستمداران دیگه کردن و حالا این بار یک تیم جدید ساخته و جور دیگه‌ای به صحنه خواهد اومد. بعد ببینیم که چی میشه. و در مقابل گفته‌های افرادی مثل جیمی کمیل، صحبت‌هایی هم در توییتر بود راجع به اینکه چه کسانی به ترامپ رای دادن. خب مشخص شد که بیشتر سرخپوستان آمریکایی یا مثلا ایندیان امریکن ها به ترامپ رای دادن و خیلی از حتی لاتین امریکن، یعنی اون کسانی که در آمریکای لاتین هستن، یعنی اصلیتشون مال آمریکای لاتین هست، خب تو آمریکا خیلی زیاد هم هستن، اینها اکثرا به ترامپ رای دادن. و جالبه که هنوزه میخوان یه جوری لیبل بزنن، یه جوری یه مارکی بزنن روی کسانی که به ترامپ رای دادن به عنوان اینکه اینا نژاد پرستن یا عرضم به خدمتتون که یا ضد زن هستن. خب این خانم داره میگه که آقا این لاتین امریکان‌ها رفتن، اونایی که در مرز هستن بیشتر رفتن به ترامپ رای دادن به خاطر اینکه خب مسئله است این مهاجرین غیرقانونی که دارن میان توی آمریکا فرقی نمیکنه چه لاتین باشین شما، چه سفیدپوست آمریکایی باشین، چه سیاه‌پوست باشین،
یک مسئله بزرگ است برای هر آمریکایی. ولی اون خانم بغل دستش بلافاصله میگه که اینا به خاطر اینکه سکسیست هستن، به خاطر اینکه ضد زن هستن. خب یعنی هنوز نمیخوان بپذیرن که واقعا این خواست عمومی مردم بوده. این مسائل رو نمیتونین شما در رسانه ها کوچیک جلوه بدین یا اینکه کلا ایگنورش بکنین. خب یه تعداد زیادی هم کاریکاتور منتشر شده که این کاریکاتورها رو هم با هم میبینیم. یکی این یه کاریکاتوری هستش که اونجا اون آقا داره میگه که خب میدونی که الان آخرین تحقیقات میگه که مردم نباید به نظرسنجی ها نگاه کنن، چون تمام نظرسنجی ها داشتن میگفتن که کامالا هریس جلوتره و ترامپ عقب‌تره. حالا چرا این کارو میکردن؟ اینم یه کاریکاتور دیگه است. حالا بذارین اول اینو بگم چرا دارن این کارو میکنن، چرا نظرسنجی ها رو دستکاری میکردن و نشون میدادن که ترامپ عقب‌تره. چون یه تحقیق علمی هست، یه ترم علمی داره که مردم حالت القا پذیری دارن. یعنی مردم همیشه میخوان طرف برنده باشن. خب وقتی مردم بهشون القا بشه که ترامپ بازنده است، میرن به کامالا رای میدن مثلا اینجوری. ولی خب مردم عملا توجهی نکردن. این میخوام بگم که این یه کار علمیه که با جامعه میشه، میان هی تبلیغ میکنن جلو که نظرسنجی ساختگی درست میکنن که بگن که مثلا ترامپ عقب‌تر، کامالا جلوتره، تا مردم به خاطر این یه القایی بگیرن و برن به کامالا رای بدن، که خب عملا این اتفاق نیفتاد. این هم کاریکاتور دیگه است که اوباما داشته بایدن رو میچرخونده و الان کامالا رو داره میچرخونده. و البته اوباما بعد از اینکه به قول ترامپ کودتا کردن بر علیه بایدن و بایدن رو برخلاف خواستش گذاشتن کنار و کامالا رو آوردن جلو، بعد از اون دیگه هیچ تصویری از بایدن و اوباما کنار هم دیگه منتشر نشد. بایدن خیلی بهش برخورد و دیگه این آدما رو حاضر نشد باهاشون گفتگویی داشته باشه. هم با اوباما هم با نانسی پلوسی کلا قطع رابطه کرده. تصویر بعدی راجب اون گنگ هالیوود هست. این به اصطلاح سلبریتی های هالیوودی، این اشخاص معروف، هنرپیشه‌های معروفی که هر کدوم به هر حال کانال اینستاگرام دارن، تو فضای مجازی میلیون ها دنبال کننده دارن و همیشه اینا تاثیرگذار بودن توی انتخاب. خب این بار هم همهشون طرفدار کامالا هریس بودن، از کامالا هریس طرفداری کردن. ولی خب عملا دیگه این آدما هم اعتبار خودشون از دست دادن و مردم بهشون اهمیتی نمیدن. این هم یک لیست بلند بالایی هست. هریسون فورد هم اضافه کنید، فکر کنم عکسش اینجا نیست. هریسون فورد هم در لحظه آخر اومد از کامالا هریس طرفداری کرد و به هر حال مردم کاملا در مقابل این آدما وایسادن و یعنی با کارشون، با رأیی که دادن، نشون دادن که اهمیتی براشون نداره که سلبریتی چه فکر میکنه. ببین مثلا برگردیم به ایران خودمون که شخصیت سیاسی خیلی معروف و شناخته شده میاد با دو تا سلبریتی، دو تا هنرپیشه ائتلاف میکنه. خب چرا آخه یعنی چی؟ مثلا نازنین بنیادی یا گلشیفته فراهانی، حالا اینا که مثلا انگوش کوچیکه اون سلبریتی های هالیوودی نیستن، اینا دنبال اینن که برسن به اونجا. فرسنگ ها فاصله دارن مثلا با اون اشخاصی که با کسی مثل جورج کلونی یا دیگران که در اون سطح و اندازه ها نیستن. ولی ائتلاف کردن با این آدما یعنی استفاده از محبوبیت این آدما برای پیشبرد مقاصد سیاسی. عملا در خود آمریکا هم که قبلا این کارو میکردن جواب نمیده و امروز هم ما دیدیم در اون مثلا مسخره‌بازی جورجتاون هم به جایی نرسید و تحمیق مردم بود. واقعا یعنی واقعا برگزار کنندگانش و حتی شرکت کنندگانش از جمله شاهزاده رضا پهلوی باید بیان توضیح بدن به مردم، بگن چی شد، چرا این کارو کردن، چرا مثلا آقای رضا پهلوی چرا میره با مسیح علی نژاد، برای چی با سر یه میز با این آدم میشینه؟ کسی ایشونو مجبور کرده این کارو بکنه؟ دلیلشون چی؟ چرا باید نازنین بنیادی باید بغل دستش بشینه؟ گلشیفته فراهانی، حالا اون که آنلاین اومده چیزی گفت،
اینا کیان؟ مگه اینا مثلا چه جایگاهی دارن؟ چه فعالیت سیاسی دارن میکنن غیر از اینکه چند تا توییت بزنن؟ گروهی درست کردن، تظاهراتی رو نمیدونم چی کار کردن، واقعا کمپینی رو انداخته بودن، چی کار کردن؟ چرا مثلا ایشون تشخیص دادن بعد با این آدما بشینن و ائتلاف بکنن؟ بگذاریم برگردیم به اخبار آمریکا. و در مقابل این تصویری که من براتون گذاشتم که سلیبریتی های آمریکایی، این در حقیقت هنرپیشگان معروف هالیوود که همشون هم از کامالا هریس طرفداری کردن و کسی هم بهشون اهمیتی نداد، تصویر دیگه‌ای منتشر شد، یه حالت یه پوستری که ساختن نوشته دشمن شما روسیه نیست، همینجا تو خونه است. و تمام این سیاستمداران گذاشته کنار هم دیگه، از اوباما تا جورج بوش، هیلاری کلینتون. جالبه که از جورج بوش تا اوباما و کلینتون طرفدار هریس بودن، یعنی یا دختر دیک چینی، لیز چینی و خود دیک چینی، اینا همشون طرفدارهای کامالا هریس شده بودن. نانسی پلوسی، یک سیاستمدار فاسد دیگه که حالا در ادامه راجبش صحبت میکنیم. در مقابل این آدم ها این تیم جدیدی هستن که به نظر من خیلی آدمای با شخصیت تری هستن، خیلی آدمای مشخصن دیگه، همه چیشون مشخصه. حالا خیلی تبلیغات زیادی میشد که ترامپ ضد زنه. این خانم مگان کلی که اومد از ترامپ حمایت کرد و تمام برنامه یوتیوبی هم که درست کرد به نوعی نشون داد که یعنی القا کرد به بینندگانش یا به مخاطبینش که ترامپ انتخاب بهتری هست. و ایشون خانم مگان کلی کسی هستن که یکی از جنبش های اصلی زنانه رو راه انداختن، جنبش میتو. اگه باشه آشنایی ندارین حتما سرچ بکنین، ME فاصله تو TO دو تا O T و دو تا O. میتو داستانی در حقیقت هراسمنت یا دسترازی رؤسا به کارکنان زنشون بود. منشی ها مثلا فرض کنید سردبیر یک رسانه‌ای به مثلا یک مجری زیبارویی یا یونجاست پیشنهاد هماغوشی و اینجور چیزا میده برای اینکه کارش رو جلو ببره. قبلا همین اتفاقا میافتاد، با اینکه اون زن نمیخواد، اون خانم نمیخواد، ولی اینا اصرار میکنن و در یک موقعیت بدی قرار میدن اون شخص رو. و ایشون جزء اولین کسایی بود که اومد رسما اعتراض کرد به این. خب خیلی خانم‌ها به خاطر خجالت کشیدن یا مسائلی که هست نمیان مطرح بکنن چون خودشون متهم می‌شدن، ولی ایشون یه جنبشی رو انداخت که بعد آدمای دیگه هم بعد از ایشون اومدن و مشخص شد که چقدر بسیاری از این رؤسای کمپانی و شرکت‌های بزرگ مخصوصا در زمینه سرگرمی و رسانه‌ها کارکنان زنشون رو اذیت می‌کردن. به هر حال یک کسی که اینقدر طرفدار زن هاست اومده از ترامپ حمایت کرده. این خب اگر ایشون 1% هم فکر می‌کنه که ترامپ ممکنه که حقوق زن‌ها رو زیر پا بذاره، هیچ وقت همچین کاری نمی‌کنه. با توجه به گذشته که داره، شخصیتی از خودش نشون داده، چنین کاری نمی‌کرد. و ویدیوی بعدی که خیلی سر صدا کرد، موضوع بعدی که خیلی سر صدا کرد توی توییتر امروز صبح منتشر شد. یک ویدیویی از ترامپ منتشر شد که در این ویدیو ترامپ اعلام میکنه که این بار میخواد دیپ استیت یا همون دولت در سایه رو نابود کنه. و این نابود کردن دیپ استیت، این هم اون 10 بندیه که ترامپ راجعش صحبت میکنه. یکی میگه تو 10 تا ماده رو میگه در این زمینه‌ها چجوری، یعنی میخواد دیپ استیت رو از بین ببره. دیپ استیت دولت در سایه است. در حقیقت یک شبکه‌ای از سیاستمداران فاسد هست که به وسیله سرمایه‌داران بزرگ، نه آدمایی مثل ایلان ماسک، سرمایه‌داران خیلی بزرگتر از ایلان ماسک، یعنی ایلان ماسک اگه کل ثروتش 100 میلیارد 200 میلیارد دلار هم که باشه، در برابر مثلا جی پی مورگن ها و راکفلر ها هیچی نیست. یعنی شاید 1/10 یا 1/100 اونها هم نیست ثروتش. و اونها آدم ها هستن که همه کمپانی ها رو در
در دست دارن و سیاستمداران رو کنترل میکنن، رسما کنترل میکنن با پولهای این آدما. حالا روش‌هایی درست کردن که چجوری این پولا رو برسونن به این سیاستمداران و اصلا چجوری یه سیستمی درست کردن که اگه شما فاسد نباشی، در این فسادها شرکت نکنی، دروغگویی نکنی، اگر کار خلافی نکنی، نمیتونی بیای بالا توی سیستم، یا تا یه حدی بیشتر بالا نمیای. این میشه در حقیقت هم دولت درست، یعنی دولتیه که دولت هم نیست، هیچ شخص خاصی هم نیست که شما بخوای بری جلوی اون یه نفر بگیری. یه شبکه است، یه شبکه بزرگه که به طور نامحسوس داره تمام سیاست‌های اصلی رو کنترل میکنه. و اینی که ترامپ، حالا ترامپ یه دور رئیس جمهور بوده، الان هم انتخاب شده تا چند ماه دیگه، تا یک ماه دیگه میره توی کاخ، یک ماه و نیم دیگه میره تو کاخ سفید و میشه رئیس جمهور آمریکا 2 مرتبه. خب تا حالا هیچ رئیس جمهوری، حتی هیچ سناتوری، هیچ تا اونجایی که من میدونم هیچ سیاستمدار برجسته اصلا قبول نکرده که چیزی به اسم دیپ استیت وجود داره. همیشه دیپ استیت به صورت کانسپیرسی تئوری یا تئوری توطئه مطرح میشد، ولی خب رسما وقتی ترامپ داره میگه که دیپ استیت، یعنی پس یه چیزی هست و 4 سالم تجربه کرده، دیده این ماجرا رو. البته مدت هاست که خیلی از متفکرین، نویسنده ها دارن راجع به این دیپ استیت صحبت میکنن. خیلی از کارکنان سابق CIA که اومدن افشاگری کردن راجع به این موضوع دیپ استیت صحبت کردن و اون 10 ماده‌ای هم که ترامپ گفت، یه قسمت، یه بند مهمش، یه بند جالبش به نظر من که بند مهمی هم هست، بند آخرش هستش که میگه که دیگه بعد از این، یعنی میره دنبال این که توی به قانون اساسی یه ماده اضافه بشه، به قانون اساسی یه ماده اضافه بشه که از این به بعد نماینده های مجلس یا سنا بیشتر 2 دوره نتونن انتخاب بشن. یعنی 2 دوره 8 سال، یه سال مشخص، 8 سال تو آفیس، تو روی صندلی قدرت بودن، بسشون دیگه باید برن، آدم جدید باید بیاد. و این خیلی مسئله مهمیه، به خاطر اینکه این موندن قدرت در یک جا قطعاً فساد به وجود میاره. یعنی شما حتی اگه دربون یه مدرسه هم بذاری 20 سال اونجا، در مطمئن باشین که اون یه فسادی از اونجا در میاد بیرون. یه هر قدرت کوچیکی، هر صندلی که قدرت داره، شما اگه قدرت اونجا نگه داری و بذاری اونجا بمونه در هر سطحی، این تبدیل به فساد میشه. مهم نیست کی روی اون صندلی بشه، این روندشه، راهش میرسه به اونجا. و مثلا یه خانمی مثل همین نانسی پلوسی 18 دوره 2 ساله، یعنی 36 سال ایشون نماینده مجلس بوده. خب قطعا این خانم فاسد هست. بی بر برگرد بریم چک کنیم تمام حساب درآمد مالی ایشون، چک کنیم ببینیم ایشون چجوری صاحب چند صد میلیون دلار پول شده یا چند 10 میلیون دلار پول شده. حقوقی که اونجا میگیره سالی 200,000 دلار هست. چجوری تونسته به این همه پول بره، این همه زمین ملک و املاک داشته باشه؟ خب این و دلیل اینکه این آدمای فاسد رو هم همون دیپ استیت نگه میداره توی قدرت، برای اینکه هر دفعه بخواد بره با یه آدم جدید دیل بکنه سخته و بعد پول بیشتری واسهشون خرج شه. ولی اون آدمی که قبلا آلوده شده همیشه هم همکاری میکنه، برای اینکه اگه همکاری نکنه، هر زمان بخواد همکاریشو قطع بکنه، تمام مدارک فسادشو میدن بیرون و اینجوری حذفش میکنن از سیستم قدرت. به هر حال اینی که تنها 2 دوره بتونن تو قدرت بمونن، این خیلی اتفاق مهم و بزرگی هست. ما هم باید در آینده کشورمون حواسمون باشه که تو قانون اساسی جدیدی که برای ایران نوشته میشه، این بند حتما در نظر گرفته بشه که نماینده حالا مجلس مشروطه است یا مجلس، هر مجلسی اسمش میذاره، مهستان، هر اسمی که داره، در هر سطحی از قدرت آدما نتونن مادام العمر بمونن. یه محدوده زمانی باید تعریف بشه برای اینکه قدرت در دست یک نفر بمونه و این قدرت باید بچرخه تا فاسد نشه. قدرت اگه بمونه فاسد میشه. و جالب، تمام کسانی که نگران این بودن که الان دیکتاتوری میشه، ترامپ میاد دیکتاتور میشه، اینا هیچ کس نمیاد بگه که آقا اینی که یه کسی که مثل نانسی پلوسی 36 ساله تو مجلس نماینده ها هست، کانگرس وومن هست،
خب این خودش یه جور دیکتاتوریه دیگه. یارو طرف 36 سال اونجا نشسته، قدرتی هم در دستش هست، هیچ جوری هم از جاش تکون نمیخوره، مگه اینکه خودش دیگه نخواد شرکت بکنه. ولی چه جوری هر دفعه این آدم انتخاب میاد تو صندوق در میاد. و این یعنی این دیکتاتوری هست و هیچ کس اصلا راجع به این موضوع حرف هم نزد. هیچ کدوم از متنفرین ترامپ یا منتقدین ترامپ به این موضوع اشاره نکردن. و برگردیم به ادامه ماجرا و خبر بعدی راجع به یادم رفت این چی بود. همین داستان اینی که 2 سال بیشتر نمیتونن، دو دوره بیشتر نمیتونن باشن. دقیقا همون ماده 10 بیانیه ترامپ هستش که اینجوری جلوی دیپ استیت رو میخواد بگیره. و خبر بعدی راجع به شهر نیویورک سیتی است. خب وقتی که این مرز رو باز گذاشتن و همینجوری مهاجرین غیرقانونی مثل سیل وارد آمریکا شدن، خب وارد مثلا یکی از ایالتایی که میشدن ایالت تگزاس بود و از اونجا اونام گفتن به جای اینکه این آدم بیان تو ایالت ما یه اتوبوس میگیریم میفرستیمشون تو ایالت دموکرات که مثل نیویورک. و خیلی از اینا رو اتوبوس گرفتن فرستادن نیویورک و اونجا خب اینا آدمای هم نه خونه دارن، نه کار بلدن، نه زبون بلدن، غیرقانونی هم اومدن، هیچ حساب بانکی هیچی هم ندارن. شهردار نیویورک اومد یه دونه دبیت کارت به اینا داد که ماهی $1400، یعنی هفته $350 به اینها به اصطلاح خرج خورد و خوراک بده. و الان اومده اونو کنسل کرده، اومده این دبیت کارت ها رو اعتبارش از بین برده و دیگه پول نمیریزه توش. و این هم از اثرات انتخاب ترامپ به عنوان ریاست جمهوری بود. این پول در حقیقت از جیب مالیات دهندگان آمریکا میرفت. حالا اینی که در این نقل و انتقال این همه پول فساد میشه، من به شما قول میدم قطعا توش فسادم هست. ماهی $1400 به مثلا حدود چند ده هزار نفر آدم حساب کنیم، چند ده میلیون دلار، 100 میلیون دلار میشه در ماه و این رقم یا میلیارد دلار میشه و این نه چند ده میلیون دلار میشه و این رقم بزرگیه که میتونه سالش مثلا میرسه به چند صد میلیون دلار و این میتونه قطعا توش فساد بشه. بالاخره 1-2 میلیون دلار هم این ور اون ور میریزه ازش برای مثلا همین شهرداری یا کسان دیگه‌ای که در این کار دخیل هستن، در تصویب اینجور قوانین دخیل هستن. هیچ جای دنیا اجازه نمیده مهاجر غیرقانونی اینجوری مثل سیل در اندازه مثلا میلیونی یا حتی چند ده هزار نفری حتی وارد کشورش بشه. هیچ جای این کار اجازه رو نمیده و میبرنشون حداقل توی کمپ تا اینا به یه سر و سامونی برسن، یه زبانی یاد بگیرن، این روش‌های آشناشون بکنن، بعد ببینن اینا کی هستن. یعنی حتی مثلا اون زمانی هم که سیل پناهنده‌ها رو افتاد توی اروپا، آلمانی که قبول میکرد بازم میبردشون تو کمپ، همینجوری ولشون نمیکرد بیان توی شهرها و ایالت‌های مختلف. یعنی اونجا هم که خیلی هم مردم اعتراض کردن به این سیاست‌های دولت وقت آلمان که مرکل بود، به صدر اعظمش مرکل بود، خیلی هم اعتراض شد ولی بالاخره یه حساب کتابی داشت. اینجوری که در کشور باز کنن، همینجوری مردم بریزن بیان تو بدون اینکه اصلا بدونن که این کی هست، چی هست، چی بلده. خب خیلی از آدمای جنایتکار وارد شدن. واقعا این چیزی که ترامپ میگفتش که در زندان‌هاشون رو باز کردن و آدما رو فرستادن اینجا، الان در اومده که درست بوده. واقعا آمار جرم و جنایت رفته بالا که دائما توسط رسانه‌ها سعی می‌شد این موضوع رو ازش چشم‌پوشی بشه و بهش نپردازن. و حتی وقتی که ترامپ تو دیبیت گفت فکت چکش کردن، گفتن نه FBI همچین آماری نداده. بعدن البته FBI آمارش رو درست کرد، معلوم شد که چرا همچین آماری وجود داره و حرف ترامپ درست بود. و در ضمن شهردار نیویورک هم خودش
تو همین گزارش اپوزیتی من گذاشتم چند وقت پیش بوده، بکنم 2-3 هفته پیش پرونده فسادی ازش در اومد بیرون که با رشوه دهی کرده بوده. حالا اونم مشخص خواهد شد در آینده که داستانش چی بوده. موضوع بعدی موضوع در رابطه با خانم کامالا هریس هست و اینکه 1 میلیارد دلار از پولهایی که برای این کمپینش جمع شده صرف همین رسانه ها پول دادن به این سلبریتی ها، همین مثل جنیفر لوپز و این هالیوودی ها شده و الان 20 میلیون دلار هم کم آوردن. این هم راجبش صحبت شد در توییتر. این مطالبی که من انتخاب میکنم بالای 100,000 تا توییت شده راجبش و یا پست راجب این موضوع پست شده و خلاصه این موضوع هم از موضوعات پر مخاطب بود. و موضوع بعدی این هستش که در یکی از این برنامه‌های تلویزیونی، فکر کنم CNN، یکی از این تحلیلگران گفته که بهتره که بایدن بیاد از ریاست جمهوری کناره‌گیری کنه تا حداقل برای این 1 ماه کامالا هریس بشه رئیس جمهور تا ما یه رئیس جمهور زن داشته باشیم. و این هم خیلی واکنش محافل مختلف واکنش کاربران زیادی رو برانگیخت این مسئله که شاید حرفای، یعنی اصلا نمیدونم با چه جور آدمایی طرف هستیم. به هر حال موضوع بعدی راجع به آقای مایک پامپئو بود که صحبت شده که 2 مرتبه مایک پامپئو میخواد برگرده به ترامپ نزدیک بشه و احتمالاً در دولت بعدی ترامپ هم نقشی داشته باشه. کاربران، کسانی که پست گذاشتن تو توییتر، همه مخالف این موضوع بودن و همه ترامپ رو برحذر داشتن از انجام همچین کاری و این هم به نظر من در نوع خودش جالب بود و این تصویر شاید یکی از گویاترین کاریکاتور اسمش بذاریم یا تصاویری که ساخته شد از اینکه به هیچ عنوان مایک پامپئو رو به نزدیک خودت هم راه نده. به ترامپ گفتن، حالا البته من فکر نمی کنم اصلا ترامپ همچین قصدی داشت و میخواست این کار بکنه، ولی واکنش کاربران جالب بود به نظر من در نوع خودش. و خبر بعدی که خیلی مورد توجه این رسانه ها، مورد توجه کاربران توییتر قرار گرفت، این خبر خانم سوزی ویلز که مدیر کمپین های انتخاباتی ترامپ هست و اعلام کرد که قراره که ایشون تبدیل بشن به رئیس کارکنان کاخ سفید، که رئیس کارکنان کاخ سفید خیلی شغل مهمی هست و اولین بار هستش که یک زن چنین شغل رو میگیره. خب این هم در نوع خودش جالب بود و خیلی هم مورد توجه قرار گرفت این موضوع و به خاطر همین این مطلب رو هم من براتون گذاشتم. خانم سوزی ویلز خیلی عملکرد موفقی داشته در کمپین انتخاباتی ترامپ. و خبر بعدی هم راجع به آقای شی جین پینگ هستش که رئیس جمهور چین کمونیست. ایشون هم جزو نخستین کسانیه که به ترامپ تبریک گفته و گفته ما رابطه خوبی خواهیم داشت با آمریکا و یعنی از همین الان گاردشون آوردن پایین، چون میدونن که ترامپ چجوری رفتار کرد باشون تو اون 4 سال قبل و جنگیدن باهاش فایده‌ای نداره. بهتره که از اول گوش بدن به حرفش. فکر کنم یه همچین پیامی میده این تبریک. این هم خلاصه خیلی مورد توجه کاربران قرار گرفت. اتفاق بعدی که خیلی اتفاق مهم و جالبی بود، زلزله سیاسی هستش که در آلمان شد. آلمان اقتصاد اول اروپا است، شاید بعد از آمریکا یکی از
مهمترین اقتصادهای جهان هست. صنعت آلمان دیگه زبان زده، خودتون میدونید تمام پیشرفت‌های صنعتی که در صنایع اتومبیل سازی و اینجور چیزا انجام شده تو آلمان هست، متعلق به آلمان هست و اقتصاد بسیار قدرتمندی داره و سهم مهمی در اتحادیه اروپا داره. و اینکه دولت آلمان در همین فکر کنم دیروز بود سقوط کرد. دولت آلمان چرا سقوط کرد؟ به خاطر اینکه بزنین روی تصاویر دیگه توضیحاتش رو تصاویر بهتون میگم. برای اینکه خیلی هم راجبش توییت شد، فکر کنم نزدیک 300,000 تا توییت شده بود راجبش و دلیل سقوطش هم این هستش که کابینه از اکثریت خارج شد، چون ائتلاف کرده بودن دو تا حزب و چون وزیر اقتصاد رو صدر اعظم وقت اخراج کرد، در نتیجه از اکثریت خارج شد کابینه و سقوط کرد خود به خود. و دلیل برکنار شدن وزیر اقتصاد هم این بود که یک کمکی که برای اوکراین بعد میشد نشد یا بیشتر شد. خلاصه این باعث شد که اون وزیر اقتصاد برکنار بشه و دولت سقوط بکنه. و اینی که ترامپ گفته من میخوام جنگ اوکراین رو به پایان برسونم، این اتفاق خوبی است، چون به غیر از اینکه یه عالمه آدم اونجا داره کشته میشه، پولهای زیادی میلیاردها دلار هم هر روز اونجا داره، هر ماه داره اونجا خرج میشه و اینا در حقیقت پول مالیات دهندگان، حالا چه اروپایی چه آمریکایی هستش که این هم جلوش گرفته بشه. حالا اینجا کاربران مختلف اینو توضیح دادن، من دو تا توییت از این کاربران رو گذاشتم و در ضمن خانم ناومی سپتی که یک خبرنگار مستقل هستن، یه دختر جوونی که خودش داره کار خبرنگاری انجام میده در همین توییتر و ایشون آلمانی هستن، اصلیتش آلمانی هست. ایشون دقیقاً توضیح میده که ترامپ چه نقشی داشته در این سقوط دولت آلمان. همین که ترامپ اومده اعلام کرده که جنگ اوکراین رو پایان میده، خب این باعث شده که دولت آلمان الان سقوط کنه. و البته یه مسئله جالب دیگه که ایشون بهش میپردازه، میگه که تمام رسانه‌های اصلی آلمان داشتن دروغ میگفتن به مردم، داشتن میگفتن که ترامپ هیچ شانسی برای برنده شدن نداره و قطعاً کاملا هریس برنده انتخابات خواهد بود. و ایشون داره توضیح میده که ببین توی آلمان دارن از مردم یه مالیات میگیرن، یعنی این رسانه‌های دروغگو پولشو دارن از مردم میگیرن، یعنی به مردم آلمان یه صورت حسابی براشون میاد مثل صورت حساب آب و برق به صورت ماهانه که بعد یه پول این تلویزیون بدن و دولت هم داره اینها رو مثلا کنترل میکنه که اینا حقیقت بگن به مردم ولی دارن دروغ میگن به مردم. یعنی همین برنده شدن ترامپ اینو نشون داد به مردم آلمان که این رسانه ها دروغگو هستن و اصلا نباید بهشون بپردازن، ولی این رسانه‌ای هستن که دارن از مردم آلمان پولشو میگیرن. حالا در آمریکا اینجوری نیست، یعنی CNN بیل نمیفرسته در خونه کسی، ولی خب توی آلمان اینطوری هست، دارن پولش هم از مردم میگیرن و دروغ تحویل مردم میدن. و این هم یه اتفاق مهم دیگه بود که افتاد به خاطر اینکه ترامپ رئیس جمهور شد. حالا میدونم که حتی بعضی از بینندگان همین برنامه هم متنفرن از ترامپ و هی به من تذکر میدن که حالا اینقدر از ترامپ طرفداری من نمیکنم، دارم حقیقت رو میگم. این اتفاقا افتاده و باید دیگه ما چشمون رو باز کنیم و واقعا با این حقیقت طرف شیم که این کینه و اینا رو باید بذاریم کنار، واقعا واقعیت ها رو ببینیم، اون چیزی که هست رو ببینیم. و بعد هم در آمستردام هم تیم آژاکس آمستردام با یک تیم اسرائیلی مثل که بازی داشته، نمیدونم بازی دوستانه بوده چون تو یا در چارچوب بازی اروپا بوده. به هر این طرفداران یهودی این تیم با یک سری از طرفداران دیگه تیم در هلند، خلاص در آمستردام یک درگیری شده. بیشتر اون کسانی که حمله کردن به یهودیان مسلمان بودن، از مهاجرین مسلمان بودن که این هم خیلی سر صدا به پا کرد توی دنیا. حالا من دیگه تصاویر دیگه‌اش نداشتم، خیلی تصاویر
آزاردهنده‌ای هست. تصاویری که نشون میده که دارن ضرب و شتم میکنن یهودیان رو یا اسرائیلی ها رو، و این هم به هر حال یکی از موضوعاتی بود که خیلی توی خصوصا توییتر و کلا در فضای رسانه‌ای راجعش صحبت شد. در بیشتر رسانه‌های دنیا، رسانه‌های اصلی دنیا کاور کردن این مسئله رو و راجع بهش پرداختن. تصویر دیگه راجع به تظاهرات مردم، یعنی این تصویر به عنوان تظاهرات ساکنین غزه بر علیه حماس هست. ساکنین غزه بر علیه حماس تظاهرات کردن که دیگه نمیخوان حماس رو. این هم در نوع خودش جالب بود. دوست عزیزی که کمک کردن، من فاصلم زیاد از کامپیوتر، نمیتونم دقیقا بخونم که چی نوشتین. سپاسگزارم ازتون از کمکتون. و آخرین موضوعی که بهش میپردازیم سخنان آقای رهبر فرسودگان هست راجع به ترامپ. بشنویم با هم. حالا اگر چنانچه یه وقتی هم در فرض محال قرار بود دولت جمهوری اسلامی با رژیم آمریکا مذاکره هم بکنه، با این دولت کنونی آمریکا هرگز مذاکره نمیکنه. حالا اگر چنانچه یه وقتی هم در فرض بله حتی میترسه اسم ترامپ هم نمیخواد بیاره، میگه با این خلاصه اینجوری دیگه. حالا یعنی این حرف خامنه‌ای یعنی این که مذاکره با آمریکا منوط به حذف خامنه‌ای، بعد خامنه‌ای رو به حذف کنن تا بتونن با دولت ترامپ وارد مذاکره بشن. دوستانی که خیلی نگران مذاکره ترامپ با جمهوری اسلامی بودن، خود خامنه‌ای جوابشون داد. پس بعد خامنه‌ای حذف بشه، یعنی اگر هم لازم باشه مذاکره اتفاق بیفته بعد خامنه‌ای بره، بعد این اتفاق بیفته که هیچ بعید نیست. بالاخره دیگه خامنه‌ای هم سنش در حدی هستش که بخواد به مرگ طبیعی به بهشت فرستاده بشه. و این اتفاق هم خیلی همونجوری که رفسنجانی کسی فکر نمی‌کنه یه دفعه یه شب غرق شه توی استخر، خامنه‌ای هم میتونه براش یه اتفاق دیگه، میتونه یه دفعه پاش سر بخوره تو همون، بخوره زمین، سرش بخوره به دیوار، یه اتفاق واسش بیفته دیگه. و بعد هم یقه آخوندی ها رو عوض میکنن این جواد ظریف و تیمش و اینا با یه سری کرواتای رنگارنگ و عوض میشن مثل بالباپا، درست مثل بالباپا. و اینجوری میشه که میتونن امپراتوری مالیشون هم حذف کنن، مثلا با یه سری از چهره‌های شاخص خارج از ایران هم وارد ائتلاف و گفتگو بشن، دوست بشن، اونم دوستی ملی و از این بخشش و از این صحبت‌ها بشه. و خلاصه بالاخره به هر حال در نهایت برای مردم خوب میشه اگه این شر آخوندها کم بشه از ایران به هر شکلی، به هر وسیله‌ای. به نظر من برای بغیر از جنگ البته برای مردم ایران اتفاق خیلی خوبی خواهد بود. سپاسگزارم از توجهتون به این برنامه و تا ایداری بعد. بدرود.